عزیزم خیلی خوشگل شدی. میدونم عزیزم. متوجهم که این اواخر چه رفتارای مسخره‌ای داشتم، ولی عوض شدم. ببین موهامم عوض کردم. مگه زمان نمیخواستی؟ بهت زمان میدم. اصلا دلنگران نیستم. ببین دوست اول ابتداییتم کنارته. اون جمع و جورت میکنه. باور کن خوشبختی تو میخوام. دخترم من میشناسم. تو کی هستی؟ به جا نیاورده. اوف ببخشید عمو جون.